با سلام به نام خدا. با قسمت 15 آموزش مقدماتی نرم افزار سالیدورد در خدمتتون هستم. برای این قسمت هم یه مدل آماده کردم که ابتداً توضیحاتش رو عرض میکنم خدمتتون. مدلی که داریم یه آچارچرخ هستش که مطابق آنچه که تو جلسه 14 توضیح دادیم، خب یه 3D اسکچ داریم، بعدش اون رو سویپ میکنیم و آخرتر هم این قسمت آچار مانندش رو باید طراحی بکنیم. این 3D اسکچ ما هستش. بعد یه مقطع دایره‌ای براش تعریف میکنیم و سویپ پات رو اجرا میکنیم. بعد از اون سطح مقطع اون کلگی آچاری رو اینجا طراحی میکنیم و اون رو اعمال میکنیم به صورت ریوالو باز که شکل دورانی داره و اون کله رو برای ما ایجاد میکنه. و بعد با دستور پلیگان اینجا ما یه 6 سلی ترسیم میکنیم که همون قسمتی هست که پیچ رو میگیره و بعد یک کمانی اجرا میکنیم که این کمان هم عملا ته اون قسمت محفظه آچار مانند رو به صورت گنبدی شکل تو خالی میکنه که برای گرفتن پیچ مفید هستش. خب حالا ما برای شروع من وارد سالیدورد میشم، نیو میزنم و نیو پارت رو اوکی میکنم و وارد بخش پارت میشم. خب تا این بخواد بیاد این مقداری مثل این که زمان بر هست. توضیحات اضافی اگر باشه خدمتتون عرض میکنم. بله، ابتداً وارد 3D اسکچ میشم و با مبدأ مختصات ترسیمم رو شروع میکنم. الان تو صفحه XY هستش، من میخوام تو راستای Z ترسیم میکنم، پس با کلید تب این رو برم تو صفحه YZ و یک خط ترسیم میکنم. از دستور لاین خارج میشم چون میخوام ادامه ترسیم رو روی سمت دیگری از محور مبدأ مختصات ترسیم بکنم. این رو در راستای Y و بعد در راستای Z دوباره. حالا میخوام تو راستای X ترسیم بکنم، در نتیجه باید حداقل XZ باشد. ادامه رو تو راستای Z دارم، مشکلی نداره. برمیگردم تو راستای X، یه مقدار زوم رو تغییر میدم. ادامه در راستای Z هستش و حالا میخوام در راستای Y ترسیم انجام بدم. دوباره با دستور تب، با کلید تب میبرم تو صفحه XY و نهایتاً باز در راستای Z آخرین خط رو ترسیم میکنم. از دستور لاین خارج میشم و وارد اسمارت دایمنشن میشم. خب خط اولی رو انتخاب میکنم، مقدار باید 100 میلیمتر باشه. خط دوم مقدار 150. خط سوم مقدار 50. خط چهارم مقدار 40. خط ششم مقدار 150. کاش که یکی خط رو اینجا من اول بزنم، میترسم که اون رو ببره جایی قایم کنم. این رو 50 وارد میکنم. این یکی 150. این خط 40. یه نیمچه تقارنی داره، نیمچه که نه، آره تقریبا به جز سر و تهش یه تقارن کلی وجود داره. این هم میشه 150. انتها هم 150. خب اگر من این رو از زاویه روبرو رو نگاه بکنم، خب یه 40 میبینم، بقیهش زیاد قابل تشخیص نیست. از سمت رایت نگاه بکنم میتونم یه 100 اینجا ببینم، یه 150 اینجا دارم، 2 تا 50 دو سمتش دارم.
یه 150 این سمت، یه 150 این سمت و یه 150 هم اینجا. از بالا اگر نگاه کردم باز شرایط مقداری برای دیدنش بهتر است. خب حالا باز بریم ایزومتریک. خب در ادامه ما یه سری فیلت هم باید گوشه ها رو بزنیم. مثلا برای گوشه های پایین من فیلت 20 میلیمتری دارم. مقادیر رو وارد میکنم، این گوشه و این گوشه. دو گوشه بالا هم به همین ترتیب این دوتا رو هم میزنم و این رو اعمال میکنم. برای چند گوشه باقی مونده که اینجا هستند مقدار فیلت متفاوت هست، 15 میلیمتر. بله و این رو هم اینجا تایید میکنم. خب کار فیلت تموم شد، کار 3D اسکچ هم تموم شد. الان من اگر بخوام این رو به سویپات اعمال بکنم روش، باید یه پروفیل دایره‌ای هم ایجاد کنم. برای پروفیل من یه پلین نیاز دارم که از قسمت رفرنس جیومتری قسمت پلین رو اعمال میکنم. این لاین رو انتخاب میکنم و نقطه سر لاین رو کلیک میکنم که عملا میشه صفحه‌ای که این خط نرمالش هست و این نقطه هم نقطه ای از صفحه هستش. این پلین رو تایید میکنم و روی این پلین من حالا اسمش رو بذارم پلین 1 و این پلین رو من نرمال تو میکنم، وارد اسکچ میشم، یه دایره‌ای به قطر 7.5 میلیمتر، قطر 15 میلیمتر، شعاع 7.5، این رو تایید میکنم. اسم اسکچش هم باز اطلاع بکنم. خب حالا بریم ببینیم. خب اینجا دیگه به راحتی میشه اسکچ 1 رو و 3D اسکچ 1 رو با کلید کنترل انتخاب کرد و وارد دستور سویپ پات بشیم که به صورت اتوماتیک خودش تشخیص میده و میله مورد نظرمون رو ایجاد میکنه. حالا باید برم توی صفحه رایت پلین نورمال تو بکنم، وارد اسکچ بشم. یه زوم اینجا انجام میدم، جایی هست که قرار اون بخش پیچگیر ما یا آچار ما اینجا اعمال بشه. خب برای این من از این خط مرکزی که اینجا هستش، از این نقطه مرکزی من مقدار 15 میلیمتر و از اونجا هم 50 میلیمتر. بله خب این رو من اینجا زوم بکنم. بسیار خوب. من این خط رو اینجا حذف میکنم، طول این رو 25 در نظر میگیرم و یه خط دیگری که فقط تا سطح این میل اومده باشه و امتدادش رو هم حالا اینجا انجام میدم و میگم که من یه آره 20 اینجا دارم که قاعدتا اگر بخوام پیداش بکنم مرکزش رو میتونم بگم به فاصله 20 میلیمتر از این خط هستش و همچنین به فاصله میشه گفت کمان 20 رو میشه اینجا در نظر گرفت. خب دایره زدم، قطر 20 و محل تلاقی این دو میتونه اون کمان مورد بحثمون رو بهمون بده. خب من اینا رو خطوط اضافی رو پاک میکنم و با دستور تریم این بخش اضافی دایره رو هم پاک میکنم، این خط رو هم همینطور و با دستور فیلت اینجا رو هم کمان R10 یک فیلت R10 روی نقطه میزنیم.
و حالا برای اینکه شناسایی به صورت اتوماتیک انجام بشه، من یه سنتر لاین هم اینجا ایجاد میکنم که به محضی که از همین مسیر وارد ریکال بات بشم، خودش به صورت اتوماتیک این رو تشخیص میده و اعمال میکنه. اینم اون کلگی که مد نظرم. حالا من اگر روی این صفحه نورمال رو انجام بدم و وارد اسکچ بشم، باید سطح 6 دلی که عرض کردم خدمتتون رو روی این صفحه اعمال بکنم. خب با دستور پولیگان اینجا ببینید که تعداد دل رو مشخص کرده. من مرکز رو انتخاب میکنم و بر این اساس ترتیب رو انجام میدم. خب چیزی که ما تو اندازه گیری ها داریم این هست که مقدار دو دل بالا و پایین دو دل موازی، اینها فاصله شون 20 میلی متر هستش. پس من این رو اینجا قرار میدم و اینجا قطر رو که 17 هست تغییر میدم به 20. الان اگر که من اسمارت دایمنشن رو این دوتا کلیک بکنم، فاصله رو به میده 20. خب این درست. حالا میرم تو فیچر اکسترود کات. اجازه بدید تا دو ویو ایزومتریک ببینیمش. رو به داخل عمق 15 میلی متر. این رو اعمال میکنم و یه همچین چیزی خواهم داشت. دوباره روی صفحه رایت من اسکچ جدید نورمال تو و اینجا زوم میکنم و میگم حالا اگر که این رو ببرم توی این ویو بهتر میبینمش. میگم که کمانی دارم، مثلا کمان 3 نقطه‌ای که این ابتدا، این انتها و مرکزش هم جایی هست که شعاعش رو بهم 15 بده. حالا هر جا کلیک کنم مهم نیست. بعدا میتونم شعاع 15 رو اعمال بکنم. بسیار خوب. حالا از اونجایی که فاصله این دو خط، اگر لاین رو من بیارم متوجه میشید که فاصله این دو خط 20 هستش. من میام با دستور سنتر لاین از اینجا یه خط میگیرم به طول 3 میلی متر و وصل میکنم به این کمان. دوباره یه خط دیگه از اینجا به فاصله 4 میلی متر و وصل میکنم به این کمان و دوباره از پایینم به همین صورت 3 به صورت افقی وصل بشه به کمان و از مرکز 4 و بعد به کمان وصل بشه. خب اینو من اطلاع بکنم فور کانستراکشن. حالا من میام این نقاط رو به دستور پوینت 5 نقطه اعمال میکنم. 1 2 3 4 5 و از این دستور خارج میشه. حالا ببینید اگر یه مقداری من این رو اینجا روتیت ویو بکنم که داخل این رو ببینم، با دستور دوم که اینجا نداریمش، من میرم توی تول insert feature دوم. خب تو بخش constraint point or sketch 4 رو انتخاب کردم و تو بخش faces تو دوم من اگر زوم بکنم میتونم
سطح داخلی این رو که این هست کلیک بکنم، به نظر میرسه یه مقداری براش زمان بر هست که این رو به درست تشخیص بده و این رو هم من تایید میکنم. الان اسکچ 4 رو کلا اگر بیارم اسکچ ها رو مخفی کنم، درست میگم؟ حالا تو ویو روتیت اون گنبد داخلی رو میتونیم ببینیم. اگر نه همینجا هم میشه با این ابزار گنبدی شدن این شکل رو دید. ببینید ته اون سوراخ 6 دلی ما به صورت گنبدی سوراخ شده که یه فضایی برای مانور اون پیچ و مهره‌ای که اونجا داره باز یا بسته میشه داشته باشه. این هم از این. خب من دیگه وارد ایزومتریک میشم و عملا پلین هم که خاموش کنم دیگه همه چیزش تمام شده هست. خب این جلسه هم همینجا به اتمام میرسه. شما رو به خدا میسپارم. خدایا رو نگهدارتون.